گوشیشو قطع کرد. آخه دخترت چی میخواد؟ جواب این سوالو خودت بهتر میدونی. هر کاری هم که داره میکنه مسئولیتش با خودته. به جای اینکه با اون حرف بزنی چرا داری منو نصیحت میکنی؟ همینه. مشکل همینه. با تو که حرف میزنم میگی دارم از اون طرفداری میکنم. با اون که حرف میزنم اونم همینو بهم میگه. جالبه که من وسط شما دوتا گیر افتادم. یه بار اون یه بار تو. شما دوتا مشکلات خودتونو دارین ولی من دارم قصه هر دوتونو میخورم. کجا رفته بودی؟ دارم ازت میپرسم کجا رفته بودی؟ من دیگه تحت کنترل شما نیستم. واسه اینکه شما به ازای پرورشت منو فروختی. واسه همین حق نداری هیچ سوالی ازم بپرسی دیگه. هوری این پدرته. من دیگه هیچ نسبتی با شوهر شما ندارم مامان. واسه همین بهش بگو نمیخوام حتی یه کلمه حرف بزنم. حرف نزن. ولی اگه همینطوری بدون اجازه، بدون اطلاع بازم از خونه بخوای بری بیرون، منم دیگه هیچ وقت باهات صحبتی نمی کنم. خودم هم همینو میخوام که دیگه با من حرف نزنی. هوری! همونقدر که باد را میام میتونم سختگیرم باشم. هر کاری دلت میخواد بکن، ولی منم دیگه هر جا دلم بخواد، هر وقت دلم بخواد پا میشم و میرم. فهمیدی؟ تا حالا برات مثل یه دوست بودم، ولی الان نشونت میدم که پدر یعنی چی. منم نشونت میدم که اگه پدر مثل تو باشه، دختر باید چه جوری باشه.